گردشگریه که توجه و اقبال روزافزونی داره بهش میشه. خوشبختانه کشور ما از این منظر غنیه. یکی از استان‌هایی که هم ظرفیت خیلی خوبی داره، هم توجه خوبی به این حوزه گردی، استان کرمانشاه. استان کرمانشاه بیش از 65 اعضا ثبت به عنوان میراث نامنوس ثبت کرده. به عنوان در واقع نمونه هم بعضی از این خوراک‌ها در پذیرایی میهمانان نمایشگاه بین‌المللی مورد استفاده قرار گرفته که جای تشکر تقدیم دارم. یکی از قوی‌ترین و پرپتانسیل‌ترین استان‌های ما تو بحث گردشگری استان کرمانشاه. یه میز قشنگی رو از غذاهای محلی پهن کردن که به شدت برای گردشگران خارجی جذابه. من اگه سفر برم یه کشوری سعی می‌کنم که غذاهایی که تا الان نخوردم رو امتحان کنم. لذا این ابتکار استان کرمانشاه برای ما به ویژه تو بخش گردشگری خارجی بسیار حائز اهمیت است و از همینجا تشکر می‌کنیم ازشون. کرمانشاه در ضیافت ناهار نمایشگاه که با حضور دبیرکل سازمان جهانی گردشگری برگزار شد، همینطور وزیر محترم میراث فرهنگی، گردشگری و صنایع دستی با یک میز خوراک‌های کرمانشاهی که خب این شهر در یونسکو هم به عنوان شهر خلاق خوراک به ثبت رسیده و یکی از پرپتانسیل ترین شهرهای ایران هست در حوزه خوراک. بسیار مغتنم بود، هم سفرهای مختلف حضور داشتن، هم فعالان گردشگری و هم مقامات مربوطه. این ضیافت که وزارت میراث فرهنگی داره برگزار می‌کنه در کنارش معرفی خوراک‌های ایرانی رو به عنوان یکی از جاذبه‌های گردشگری ایران داره و کرمانشاه در کنار استان همدان دو استانی بودن که به ارائه خوراک‌های خودشون و معرفی اونها پرداختن.